تا حالا شده از دستگاه یا کنسول بازی استفاده بکنید و به دلیل تحریم‌ها به محتوای خاصی که نیاز دارید دسترسی نداشته باشید؟ داخل این ویدیو بهتون میگم که چطور از طریق هاتسپات VPN گوشیتون رو به اشتراک بذارید. سلام، به کانال نئوتک خوش اومدید. خب برای شروع شما باید ابتدا داخل تنظیمات گوشیتون یک VPN تعریف کنید. دقت کنید که نباید از برنامه خاصی استفاده کنید و باید به صورت مستقیم VPN رو داخل تنظیمات گوشیتون تعریف کنید. حالا باید از طریق گوگل پلی برنامه Every Proxy رو دانلود کنید. برنامه که دانلود شد، اینترنت گوشیتون رو فعال کنید و هاتسپات اون هم روشن کنید. به تنظیمات VPN برید و VPNی که تعریف کردید رو متصل کنید. بعد به برنامه Every Proxy مراجعه کنید و تنها کاری که لازم است انجام بدید گزینه HTTP رو فعالش کنید. بعد از فعال کردن این گزینه توسط برنامه به شما یک IP به عنوان هاست و یک پورت داده میشه و فقط شما لازم استش که بعد از اتصال دستگاه یا کنسول بازیتون به هاتسپاتتون به قسمت نتورک و یا تنظیمات هاتسپات دستگاه مراجعه کنید و در قسمتی که از شما IP و پورت خواسته شد یا DNS دستگاه IP و پورت رو وارد کنید و تنظیمات رو ذخیره کنید. به محض اتصال نمودار داخل برنامه Every Proxy شروع به فعالیت میکنه. اما اگر در طول این مراحل به مشکلی خوردید، داخل برنامه Every Proxy روی 3 نقطه بالای برنامه لمس کنید. در صفحه باز شده تعدادی IP پیش‌فرض به شما داده میشه. یکی دیگر از اون IP ها رو انتخاب کنید و بر روی دستگاهتون ست کنید. احتمال زیاد مشکلتون برطرف میشه. راستی یک نکته‌ای که باید بهتون بگم، فقط کسانی که IP و پورت رو داخل نتورک دستگاهشون تعریف کردن میتونن از این گذرگاه استفاده کنن و افراد دیگه‌ای که به صورت عادی به هاتسپات شما وصل شدن به صورت معمول میتونن از هاتسپات شما استفاده بکنن. و اینکه شما میتونید از طریق برنامه Every Proxy برای IP و پورتتون یوزرنیم و پسورد هم قرار بدید که باید داخل قسمت تنظیمات گزینه Enable Basic Authentication رو فعال کنید. اگر شما از کاربران اینترنت خانگی هستید و از مودم‌های ADSL استفاده می‌کنید، بعضی از مودم‌های ADSL هم داخل تنظیماتشون گزینه VPN دارن. برای مشاهده ویدیو آموزشی افزودن VPN داخل پنل مودم، بر روی نوشته بالای ویدیو و یا کارتی که داخل پایین ویدیو هست کلیک کنید. امیدوارم اطلاعاتی که داخل این ویدیو بهتون دادم براتون مفید بوده باشه. ازتون می‌خوام که این ویدیو رو لایک کنید و کانال منم سابسکرایب کنید. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.